خیلی خب باشه، پس من فردا میام. همون موقع هم میبینمت. یاسر، همه چی رو به راهه؟ این وقت شب به هم زنگ زدی که حالمو بپرسی فقط؟ داداش سعید، جز زهرا کس دیگه تو زندگیته؟ نه. ببین داستان اصلا اینطوری که فکر میکنی نیست. بذار فردا که دیدمت مفصل با هم حرف میزنیم. الان شارژ گوشیم هم داره تموم میشه و نمیتونم درست صحبت کنم. بذار فردا که هم دیگر دیدیم حرف میزنیم. باشه، منم فردا میام پیشت. خداحافظ. جز زهرا کس دیگه هم تو زندگیت هست؟ چطور از این قضیه بو برده؟ نکنه فهمیده که من با سنم ازدواج کردم؟ نه. اگه داستان این بود اینقدر پشت تلفن آروم نبود. باید بفهمم چی میدونه.